واکنش رپرها به گرانی مرغ. یاس: وقتی قیمت ها رو میبینم دردم میگیره، کی میخواد این گرونی رو گردن بگیره. مرغ رسیده به یه جای پر ریسک، حتی رونشم در حد اندازه تو نیست. من مرغ رو میخورم تو زیستتو بخون، من اگه مرغ میخورم میخرم ریسکشو به جون. درست شد؟ من اومدم که نخرم، من حتی مرغا رو میشستم با عرق تنم. 20 سال گیاهخواری که نشون بده برنده منم. پیشرو: همه بهم میگم مرغا رو تو آب بذار، کنار گلاب بذار، روش سس بریز و آب لیمو بریز لابلاش. اون موقع است که دیگه خوردن تموم نمیشه، معده بالانس میشه. همینجورم هست باد گلوتو نشنوم، اگه بلند شم قابلمه رو میکنم تو پایین تنت. من شاهین: یارو مرغ خوره، مرغ بره، مرغ کنه، هرچی ما پا مرغ باشه ستیق میشیم حاجی. یه روز مرغ تو بوده، حالا مرغ ماست. مزه کن نرم. خب مرغ اینه دادا، تو مرغی رو میخری که ما قبلا ریدیم با پول بی پول مرغ زیاد خریدیم. واسه 5 مرغ نکنی هیچ وقت دعا، واسه بال و سینه و رون و لنگا. آدم از این جوجه ماشینی ها کفری میشه، با یه آمپول مرغ شدی. خب بچه. مهراب: گریه نکن، زود نخر، همین طرف واسا، قیمت ها رو بکن، هر جا ارزون دیدی واستا. میگن مرغ تنظیم بازار ارزونه، مامان پسر نسخ یه رونه. چه شبا از ترس این که گشنه نخوابم من دعا کردم یارانه مال مرغاشه. امشب واسه آخرین بار دارم مرغ میخورم. نیستی بخوری خب تنهایی میخوری. دیس رو به رومه و مشتام از روم پره، مامان پسرت گشنه یه دیسو میخوره. نه نوشابه ای دارم نه سوسی اون وسط، فقط میخوام پولاتو بذاری وسط. اون وقت میفهمی چاره امثال من مرغه. از قدیم گفتن مرغ جوجه‌شم بزرگه. نوشابه مشکی نخری یا مشکی رنگ عشقه، تو که عشقی نداشتی نخر زشته. حسین: مرغ میخورن همه دورم، پرن خولن لاشیا همشون تک خورن. این مرغا مشتریش دویی، نمیشی با یاران هیچ گویی. واسه مرغ تا مرغداری نمیرن، خوب میدونی که مرغ نسیه نمیدن. همه گفتن نه ولی من خوردم. نمیگم گشنم، نه مفتی بود خوب خوردم. مرغ بستم رو بردم، این بار من خوردم. آره این بارو من خوردم. قتلون: یه روزایی مرغ هست و روغن نیست، یه روزایی هم روغن هست و مرغ نیست. یه شبایی هم که قبلا گفتم کلن گاز قطعه. یه مرغ سینه و رونه، الانم خیلی گرونه. گیرم توی تنظیم بازار که اصلا یه جور نمیمونه. دلبر گشنست تو خونه، تو کفه سینه و رونه. من سیرم از مرغ شق شده کیرم، تو کف سینه ی اونه. شهر پر از مرغای تازه، قیمت هاشونم اندازه قازه. میتازونه با هر قیمتی، تنظیم بازار همجو که ساله. سلام دوستان، به چنل خودتون خوش اومدید. اگر از این سبک ویدیو خوشتون میاد حتما چنل خودتون فاندرفان رو ساب کنید و اگه تا اینجای ویدیو راضی کننده بود با کامنت و لایک از ما حمایت کنید. شایع: حاجی منم 2 مرغ دیگه، بال و پاچین و مرغ سینه. سگ تو تنظیم بازار برینه، مرغاتونم پریود دیگه. منم حاجی مرغم اینه، زنم گشنه تو زیر زمینه. بخوره تا 6 صبح برینه، عاشق مرغ و بال و پاچینه. سینه رو میخوره نصف نیمه، از رو پینه میگم حیفی دیگه. هیچ کس: اگه سخاری باشی رو تو دست میکشم، باهات برین با عدس میکشم. تو رو من نمیخورم، تو رو نفس میکشم. حروس با کننده دورش قفس میکشم. چطوری توضیح بدم که مرغ الان گرونه، پول ما اندازه یرونه. قول دادن که قیمتا رو این بمونه. هیدن: قابلمه رو پر کن تا لبه لبریز شه، از مرغداری بگیر تا سوپری کیر شه. کل مرغا رو بیار تا که تیم سیر شه، میخوام خالی بخورن دشمنام کیر شه. مرغ درست دو قصاص، واسه تیم زید و کس. تموم شد. خیلی تاثیر گذاشت. خب دوستان، اگه واقعا به این سبک ویدیو علاقه دارید حتما چنل خودتون فاندرفان رو ساب کنید و اگه این ویدیو راضی کننده بود با کامنت و لایک از ما حمایت کنید. به پایان آمدیم باقی حکایت همچنان دفتر. خدا یار و نگهدارتون.